خس تنبل. بهار اومده بود و برفا آب شده بودند و برگ‌های درختان از دوباره در اومدن و همه حیوانات جنگل بیدار شدند و با هم بازی میکنند. اما خس کوچولو هنوز خوابه و نمیدونه که بهار اومده. گوش بدید صدای خلخلش میاد. حالا فصل تابستونه، هوا گرم شده و حیوانات جنگل مشغول بازی و شادی هستند. اما بازم خس کوچولو نیست. اون کجاست؟ خس کوچولو هنوز خوابه. اون نمیدونه که تابستون شده. حالا پاییزه، برگ درخت‌ها زرد و قرمز و نارنجی شده. همه حیوانات دارن خودشون رو برای زمستون آماده میکنن. اما خس کوچولو کجاست؟ خس کوچولو هنوز خوابه. اون نمیدونه که پاییزم اومده. حالا زمستون شده، هیچ حیوانی تو جنگل دیده نمیشه. اونا همه به خونه‌های گرمشون رفتند و خوابیدن. اما خس کوچولو کجاست؟ خس کوچولو از خواب بیدار میشه، میگه وای که چه خوابی بودم، چقدر خوابیدم. الان زمستونه، من که خیلی تنها. و بازم دوباره خوابید. دوباره بهار اومد و همه حیوونا شاد و سرحال بودن. اونا با هم یک جشن بزرگ گرفتن. اما خس کوچولو کجاست؟ همه با صدای بلند خس کوچولو را صدا کردن. خس کوچولو! بالاخره خس کوچولو از خواب بیدار میشه و فصل بهاری رو میبینه.